سلام دوستای عزیز، امیدوار هستم که خوب و صحتمند باشین. امروز میخوایم که پارت سوم یا درس سوم از برنامه مایکروسافت ورد را برای شما عزیزان تشریح بکنم. به خاطر ادامه های ویدیوی ما و درس های ما شما میتونید کانال ما را سابسکرایب نمایید. پس میایم درس خود را آغاز میکنیم. از قسمت ورد سرچ میکنیم، پروگرام ورد را باز میکنیم. درس ما و شما عزیزان از قسمت شروع میشه. خب من میخوایم که اول یک عنوان ایجاد بکنم. افغانستان. خب من از این قسمت یک عنوان ایجاد کردم. در اینجا ما میتوانیم، یعنی این هیدینگ ها است که یعنی چی به درد میخوره. خب افغانستان یعنی که یک موضوع مهمی است، یا یک ما فرض مثال ایره هیدینگ اول میتیم، یعنی موضوع اول است، بعدش مربوط افغانستان ولایتاش هیدینگ دو میتیم. به این شکل ما میتونیم که ایره جور بکنیم. خب افغانستان چیست؟ افغانستان تایتل است، میگیم افغانستان تایتل است و بعدش یا فرض مثال ما براتون عامیانه کار بکنم. خب ما یک صفحه ضرورت داریم. من میخوایم همین معلومات خود فقط یک صفحه بکنم. خب به این شکل من همین یک صفحه از معلومات خود را از قسمت یک کمی تغییرات ایجاد میکنم. به این شکل میگم اندرلاین هم داشته باشه. پس از این قسمت میایم چی رو میگیریم؟ create a style. این رو میگیریم به نام چی ذخیره میکنیم؟ فرض مثال به نام word یا نشته میکنیم part 3. این رو اوکی میگیریم. اوکی گرفتیم. در اینجا شما مشاهده میکنید دوستا که به نام پارت 3 چی شد؟ ذخیره شد. در این قسمت ما میتونیم که یگان چیز ذخیره بکنیم، یا فرض مثال همین عنوان خود ما میتونیم هیدینگ بتیم، مثلا هیدینگ 1. بعدش بعد از افغانستان در مورد ولایتاش گپ میزنیم، نشته میکنیم پروینس. باز بعدش پروینس هیدینگ 2 میتیم. به این شکل یعنی عنوانکی ما میتونیم از قسمت چی بکنیم؟ ایجاد بکنیم. خب بعدش که است فایند است. فایند چی انجام میده؟ فایند که است یک کلمه ما عزیزا را چی میکنه؟ پیدا میکنه. خب من می فونت خود یک دفعه پس تغییرش بدم. به این شکل یک فونت ساده میخوایم بگیرم. خب از اینجا من میخوایم یک کلمه چی را پیدا بکنم؟ چنج پیدا بکنم. اینی کلمه را میخوایم پیدا بکنم. پس میایم در بخش فایند کلیک میکنیم. فایند که زدیم در اینجا نشته میکنیم چی؟ فایند بزنین، یا فرض مثال ببخشید در قسمت نشته میکنیم چی؟ چنج که نوشته کردین شما در این قسمت میبینید که امو کلماتی که به نام چنج است در این قسمت شناسایی میشه. یا فرض مثال ما میخوایم همین خود از این ورد پیدا بکنم این قسمت. خب در این قسمت من سرچ میکنم ورد که شما سرچ کردین خودش پیدا میکنه که ما چند کلمه از ورد داریم. در این قسمت شما میتونید که مشاهده بکنین همین علامات های زرد که است. بعدش که است replace چی میکنه؟ replace که است جایگزین میکنه. من میگم جایگزین ویدیو چی باشه؟ میوزیک باشه. در این قسمت ویدیو نوشته میکنیم، اما جایگزینش چی باشه؟ میوزیک. replace all. میگه all then we made 12 replacement. میگه ما 12 تا از کلمات چی کردیم؟ replace یا جایگزین کردیم. اوکی بگین. در این قسمت شما میتونین ببینید به این شکل که به جای کلمه ورد به جای کلمه ویدیو میوزیک آمده. از این قسمت ما شما میتونیم ایجاد بکنیم. بعدش که است go to چی معنی میده؟ go to که است یعنی به پیج است. مثلا کدام پیج بریم؟ میگم پیج 2. در این قسمت 2 نوشته میکنین، go to بزن. درو به صفحه چی کرد؟ 2 برد. یا ما میخوایم پس به صفحه اول بریم، 1 نوشته میکنین، go to رو میزنین، به صفحه 1 برای ما چی کرد؟ انتقال داد. از این قسمت ما شما میتونیم که ایجاد بکنیم. بعدش که است select چیست؟ select که است select all، تمام فونت های ما را انتخاب میکنه یا چیزی که داشته باشیم. select object فقط همون مفعولی را که ما بخوایم میتونه که انتخاب بکنه. select all text with similar formatting ام فرض مثال امو عنوان هایی که ما داریم انتخاب میکنه. بعدش selection pan در قسمت ما فعلا چیزی نداریم. در اینجا ما میتونیم از عکس یا یک شیپی را که اضافه بکنیم در اینجا برای ما نمایش میده. ما میخوایم از بخش insert یک شیپس اضافه بکنیم. شما در این قسمت متوجه شدین که اول 1 نوشته شد. اگر من 1
تصویر اضافه بکنم به این شکل. تصویر را اگر من اضافه کردم همچنان پیکچر دو چی شد اینجا اضافه شد. ما از قسمت میتونیم که مشاهده بکنیم که در صفحات ما چی هست. بعدش که است در بخش insert cover page چیست، blank page چیست و page break چیست. ما یک صفحه جدید میخوایم بگیریم، شارکتش کنترل N. در قسمت insert میایم cover page سرش کلیک میکنیم دوستای عزیز. سر cover page که کلیک کردیم صفحات آماده شده یا پوش های آماده شده است که ما میتونیم از اونها استفاده بکنیم. من یکی از اینها را انتخاب میکنم. در این قسمت شما میتونید که ببینید. خب year سالش نوشته میکنیم که مثلا 2023. داکومنت فرض مثال نوشته میکنیم چی؟ براید میدیا. از این قسمت فرض مثال ما میتونیم ایدیت خود داشته باشیم یا عکس تغییر میدیم. عکس سرش کلیک میکنیم در بخش فرمت change picture from a file. میتونیم که یک عکس ایره برتیم انسرت بکنیم. همون عکس در جایش چی شد؟ وارد شد. از این قسمت ما میتونیم که یکان پوشای کتاب است آماده شدگی است میتونیم که استفاده بکنیم. بعدش که در انسرت که است بلانک پیج است. بلانک پیج که است برای ما یک صفحه خالی ایجاد میکنه. ببینید دوستا در یک قسمت من کلیک میکنم بلانک پیج. ببینید یک صفحه دیگه هم برای ما چی کرد؟ ایجاد کرد. پیج بریک همچنان برای ما یک صفحه خالی ایجاد میکنه.